تو ویدیو قبلی نکاتی که باید زمان خرید قهوه بهشون توجه بکنیم و گفتیم. امروز می‌خوایم در مورد انتخاب نوع قهوه صحبت بکنیم و اینکه کدوم یک میتونه برای نوشیدنی که ما می‌خوایم درست بکنیم مناسب‌تر باشه. وقت بخیر، من صابر فتایی هستم. اینجا قمری باره. ازتون میخوام که پیج اینستاگرام ما رو دنبال بکنید و در یوتیوب اگه سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله بغلش هم فشار بدید. خب ما 4 نوع یا نژاد قهوه داریم به نام عربیکا، روبوستا، لیبریکا و اکسلسا. البته با دوتای آخر کاری نداریم چون کمتر از 2% از بازار جهانی رو به خودشون اختصاص میدن و در بسیاری از نقاط جهان از جمله ایران میشه گفت دیده نمیشن و نیستن. دو نژاد اصلی قهوه عربیکا و روبوستا رو اگه بخوایم با هم دیگه مقایسه بکنیم باید بگم که محبوب ترین نوع قهوه عربیکا 70% از بازار رو به خودش اختصاص داده. همچنین قیمتش بالاتره چرا که زمان تولیدش در محله کشاورزی بیشتره، همینطور در ارتفاعات بالاتری کشت میشه، گیاه حساس تری داره و البته آفت‌های بیشتری هم متوجه این نژاد هستش. از نظر ظاهری عربیکا دونه‌های کشیده تری داره، قسمت پایینی دونه قهوه صافتره و اون خط وسطش انحنای بیشتری داره و اسماننده. در مقابل روبوستا کوتاه‌تر، گردتر، اون قسمت پایین دون مهدب‌تر و خط وسط صافتره. از نظر طعمی بخوایم با هم دیگه مقایسه بکنیم، در عربیکا اسیدیته یا ترشی بیشتری هست، در نتیجه سویتنس یا شیرینی بیشتری رو میده و حدود 1.5-1.7% کافئین داره. در مقابل روبوستا بیترنس یا تلخی بیشتر، بادی یا غلظت بیشتری رو توی نوشیدنی نهایی میده و حدود 2 برابر عربیکا کافئین داره تا 4.5-4.7%. از این جهت به افرادی که موقع نوشیدن قهوه تپش قلب میگیرن و دوست دارن قهوه استفاده بکنن پیشنهاد میکنم که از قهوه عربیکا یا ترکیباتی که عربیکای بیشتری داره استفاده بکنن. حالا قهوه‌ای که ما در فروشگاه معتبر میبینیم بسته‌بندی از ترکیب این دو نوع قهوه یا به صورت خالص معمولاً از عربیکا، چرا که دون رست شده روبوستا طلبه زیادی نداره برای خرید و به صورت خالص استفاده شدنش. البته تو جایی هستش مثل جنوب کشور که به صورت 100% روبوستا و خالص استفاده میکنن، ولی خب نوشیدنی خیلی تلخیه، طلبش توی عموم کمتره. بسته‌بندیایی که 70% عربیکا داشته باشه و 30% روبوستا داشته باشه اصطلاحاً قهوه 70-30 گفته میشه. اگه 80% عربیکا داشته باشه 20% روبوستا 80-20 گفته میشه. ترکیبات 60-40 و 90 هم زیاده، اون عدد بزرگه همیشه عربیکاه. و بسته‌بندیایی که 100% عربیکاه دو نوعه بلند یعنی مخلوط، ممکنه از چند تا ناحیه، چند شهر یا چند تا کشور عربیکا رو با هم دیگه مخلوط کرده باشن که اصطلاحاً بلند یا مخلوط گفته میشه، یا به صورت سینگل اوریجین یا تک خواستگاه، یعنی که از یک ناحیه و یک مزرعه، ممکن از یک بخش خاص از یک مزرعه با یه فرایند فوق‌العاده کنترل شده که قابل رهگیری هستش تولید و بسته‌بندی شده. و اگه رو بسته‌بندیاش دقت بکنید تگ هایی که زدن مشخصات کاملی و از این دون قهوه نوشتن، مثل کشور، شهر، تولید کننده، زمان و متد رستش، همچنین نوت های طعمی اون دون قهوه. البته خیلی جاها به نام اسپشیالیتی کافی هم میشناسن، ولی باید یه نکته اینجا بگم، اسپشیالیتی کافی ها دونهایی هستن که از لحاظ کیفی نمره 80 از 100 رو گرفته باشن و خب اون قهوه‌ای که اومده ایران و رست شده اون استانداردها رو نتونسته بگذرونه، ولی خب به این نام معروفه و میشناسن. خب حالا کدوم از اینا میتونه برای نوشیدنی که ما میخوایم درست بکنیم مناسب تر باشه؟ اگه بخوایم اسپرسو درست بکنیم
معمولا از قهوه‌های ترکیبی با عدد ترکیبی 80 20 70 30 استفاده میشه، محبوبیت بیشتری داره. البته اسپرسو خورهای قهاری هستن که از قهوه اسپشیالتی استفاده میکنن و میخوان طعم خالصتری از عربیکا رو داشته باشن. اگه بخوایم با جزوه قهوه ترک درست بکنیم، مرسوم بوده که از 100% عربیکا استفاده میکنن. البته در حال حاضر خیلی جاها از قهوه ترکیبی استفاده میکنن، هزینه هاشون رو به این شکل پایین تر میارن. دست بازه. حالا بیشتر راجع به قهوه ترکی صحبت میکنیم. اگه بخوایم با موکاپات قهوه درست بکنیم، اونم از قهوه ترکیبی بیشتر استفاده میشه. یه نکته در مورد این داخل پرانتز بهتون بگم، این موکاپات و قهوه‌ای که میده مختص خودشه و میشه گفت قهوه موکاپات، اسپرسو نمیده. اسپرسو یه تعریف خاصی داره. اگر کسی بهتون گفت این اسپرسو از خونگیه یا مسافرتیه و اسپرسو میتونید با این بگیرید، بریم سراغ فرنچ پرس، یه قهوه دمی و اون چه که تو سالهای اخیر تو ایران به اسم قهوه فرانسه صداش میکنن. معمولا از اسپشیالتی کافی، قهوه سینگل اوریجین برای این نوع دماوری استفاده میشه و البته سایر قهوه‌های نسل سوم مثل کیمکس، وی60، سایفون و غیره. نکته دیگه که باهاش روبرو هستیم در زمان انتخاب نوع قهوه، کشور تولید کننده قهوه است که تو خیلی از فروشگاه البته بولترش میکنن، اما اولویت بعدیه و اول باید نژاد و نوع قهوه‌ای که میخوایم رو انتخاب بکنیم، بعد با تست کردن به نتیجه برسیم که محصول کدوم کشور میتونه برای ذائقه ما مناسب تر باشه. امیدوارم که این نکاتی که گفتیم براتون کارآمد باشه و با وسواس بیشتری خرید کنید. ممنونم.